دختر موسی هم خواهر سلطانی یا حضرت معصومه تو زینب ایران تو ثانی زهرا هم قبله حاجاتی یا حضرت معصومه تو عمه سادات سهم تو زده تمه بر عرش برین بانو بر عرش برین بانو در محضر تو افشان بیبی میزنم زانو بیبی میزنم زانو یا حضرت معصومه یا حضرت معصومه